سلام به دوستان عزیز، خیلی خوش اومدید به این ویدیو. امروز به کوچه معروف و قدیمی برلن اومدیم که یکی از مراکزی هست که افراد برای خرید انتخاب میکنن. اگر شما هم علاقه به دیدن این کوچه در حال و هوای شب عید دارید، لطفاً این ویدیو رو تا انتها تماشا کنید. خیلی ممنونم که این ویدیو رو برای دیدن انتخاب کردید و ممنون میشم که اگر از دیدن این ویدیو لذت بردید با لایک کردن این ویدیو از من حمایت کنید. همچنین اگر که کانال من رو هنوز دنبال نمی کنید با زدن دکمه سابسکرایب و زنگوله کنارش حمایت بیشتری از کانال من انجام بدید و از ویدیوهای جدید با خبر بشید. ممنونم. اجناس و لباس هایی که توی این کوچه فروخته میشه، همینطور که در ادامه ویدیو خودتونم ملاحظه خواهید کرد، از قیمت های خوبی برخورداره. به خاطر همین افراد زیادی این کوچه رو برای خرید انتخاب میکنن و به دلیل اینکه حال هوایی مثل بازار داره و مغازه های مثل بازار وجود داره، قیمت هاشون هم تقریبا نزدیک به قیمت مغازه ها و فروشگاه های بازار هست. لباسایی که الان توی تصویر میبینید قیمتاشون 88,000 تومان، 120,000 تومان، 180,000 تومان هست که با نرخ دلار الان چیزی در حدود $1.5 و $2.5 و حدود $3.5 هست که البته ممکن از کیفیت خوبی برخوردار نباشه، ولی همینطور که میبینید مردم در حال خرید هستن. به غیر از مغازه هایی که توی کوچه برلن میتونید مشاهده بکنید، یک سری از افراد هم به صورت دستفروش اینجا فعالیت میکنن و از لباس و خوراکی و اسباب بازی گرفته تا لوازم آرایش به صورت دستفروش اینجا فروش انجام میدن. سایر لباس هایی هم که در این کوچه میشه پیدا بکنی، لباس های زنونه از حدود 200,000 تومان، شلوارها حدوداً 400,000 تومان و خب در یه سری از فروشگاه ها یه سری اجناس با کیفیت‌تر هم هست که با قیمت های بالاتری در حال عرضه شدن هست.
خب دوستان عزیز، اینجا به انتهای کوچه برلن داریم میرسیم و اینجا به خیابون لاله‌زار میخوره، به تقاطع خیابون لاله‌زار و یک کوچه هم روبروی کوچه برلن هست به اسم کوچه مهران که ادامه فروشگاه‌های کوچه برلن هم در اون کوچه قرار گرفته. با هم سری هم به اون کوچه میزنیم و باز تا انتهای ویدیو همراه من باشید. لطفاً تا ادامه ویدیو همراه من باشید. یکی برم برش خیلی خوشمزه. 80 تومن Gel babasını ben aradan da یا از اومده است فهمی هاتم دوستان عزیز، خیلی ممنون که تا انتهای این ویدیو همراه من بودید. ممنون میشم که اگر از دیدن این ویدیو خوشتون اومده با لایک هاتون از من حمایت کنید و کانال من رو سابسکرایب کنید.